به نام خالق هستی، رازهای روانشناسی تاریک، فصل 14، اغوای تاریک. اغوای افراد و سلطه بر آنان چنان مفاهیم خاص و محوری هستند که جایز است یک فصل کامل در روانشناسی تاریک به آنها اختصاص داده شود. اغلب افراد کسی را در نزدیکان خود می شناسند که به واسطه اصول گمراه کننده ای اغوا شده و رفتاری ناصحیح از خود بروز داده باشد. حتی ممکن است اگر به اعمال شخصی خود بنگرید دریابید که در روابطتان گاهی از برخی دستکاری های ذهنی غیر اخلاقی و غیر قانونی برای نفع خود بهره برده اید. تمایل به رابطه جنسی در انسان یکی از مهمترین خواسته های اوست و عدم دستیابی به آن می تواند موجب تنش، افسردگی، ناامیدی زیادی شود. حتی با توجه به مستندات می توان دریافت که تعداد زیادی از مشهورترین شخصیت‌های تاریخی به طور مرتب و کامل و کمال و حتی گاهی در رأس امور به رسیدگی به این تمایلات خیش می پرداختند. اغلب اوقات نیز زیباترین و بهترین دختران جهان به عنوان هدیه‌ای درخور و با ارزش به پادشاهان و امپراتورها به سبب جایگاه اجتماعی بالایشان ارائه می شده اند. هنری هشتم، یکی از پادشاهان انگلستان، نمونه اعلی و مشهوری از یک اغوا کننده قدرتمند است. او حتی یک جنبش مذهبی جدید به راه انداخت که به واسطه آن از لحاظ دینی به او این اجازه داده میشد که با هر چند دختری که تمایل دارد ازدواج کند. جذابیت او برای زنان نیز بسیار بالا بود. او حتی کنترل تمام و کمال زندگی برخی از همسرانش را نیز به عهده گرفته بود و عاقبت همین مسئله سر بسیاری از آنها را به باد داد. هنری هشتم یک نمونه کوچک در حوزه روانشناسی تاریک و بخش مربوط به اغواگری و شهوت است. اما وجود این نمونه خاص الهام بخش دیگران بوده و به همین خاطر اون نمادی از یکی از جنبه‌های بنیادین روانشناسی تاریک شناخته شده است. اگر شخصی اطلاعات کافی از سوژه خود نداشته باشد، به درک صحیحی از چگونگی استفاده از اغوا و جذابیت به شیوه مؤثر و شناخته شدهش در روانشناسی تاریک نخواهد رسید. حال به این پرسش می رسیم که آیا تمام کسانی که اغواگری می کنند در حال بهره برداری از یک ابزار تاریک منسوب به روانشناسی تاریک هستند؟ در حقیقت اینطور نیست. اغوا در واقع گونه‌ای خاصی است که وقتی عمل می کند که طرف مقابل در جستجوی آن باشد. این جستجو نیز اصولاً به طور غریزی و بدون برنامه قبلی توسط افرادی انجام می شود که درکی از توانایی ها و جنبه های تاریک دستکاری کنندگان عاطفی و اغواگران ذهنی ندارند. اغواگران دقیقاً می دانند شما چه می خواهید و چطور باید آن را به شما عرضه کنند. استفاده از روانشناسی تاریک به عنوان روشی برای ترغیب و اغوای افراد، همانطور که در این فصل خواهید دید، لزوماً خوب یا بد نیست. این مسئله تنها با توجه به تأثیر عمل انجام شده بر فرد ترغیب شده قابل استنتاج است. بخش کاملی از این فصل به بحث در پیرامون تمایز بین اغواگری اخلاقی و غیر اخلاقی اختصاص داده شده است. شاید بپرسید که چگونه می توانیم از اطلاعات موجود در این فصل استفاده کنیم؟ باید بگوییم که پس از خواندن این فصل حداقل درک شما از مفهوم کلی روانشناسی تاریک کامل می شود.
باید اشاره کرد که هر کتابی که در مورد این حوزه نگاشته شود اما مشخصات اغواگری را در بر نگیرد ناقص و ناکامل خواهد بود. همچنین می توانید از داده های دریافتیتان از این کتاب به روشی عملی استفاده کنید. اینکه بخواهید از دانسته هایتان برای محافظت از خود یا عزیزانتان از اغواگرهای تاریک استفاده کنید دیگر یک انتخاب شخصی و کاملا به عهده خود شماست. هر بخش این کتاب به گونه‌ای نرم و آزموده نگرش شما به دنیای امروزی و روابط موجود در آن را به شیوهی درخور و مناسب تغییر خواهد داد. علت استفاده از اغواگری تاریک چیست؟ اولین سوالی که برای اغلب افراد پس از پی بردن به این مفاهیم ایجاد می شود این است که چرا عاملان از این تکنیک خاص برای جذب کردن افراد بهره می برند؟ چرا یک اغوا کننده می تواند در دنیای امروزی چنین محبوبیت و تاثیرگذاری داشته باشد؟ همه این مسائل به قدرت و توانایی پیاده کردن روش‌ها و تکنیک‌هایی بستگی دارد که در این حوزه با هم به آن پرداختیم. همچنین نحوه‌های بیشماری از چگونگی عملکرد روانشناسی تاریک و بسیاری از حوزه‌های مختلف را در فصل‌های مختلف این کتاب با هم بررسی کردیم. اکنون سراغ این سوال می رویم که زمینه آشنایی و دوستیابی در چه حوزه‌هایی با اغواگری متفاوت است. یکی از مهمترین ویژگی‌های روانشناسی تاریک و عاملان به آن این است که آنها یک سلاح تقریباً مخفی در راهیابی به روان انسان‌ها در اختیار دارند. اطلاعات سنتی و معمول این مسیر را پیش روی فرد می‌گذارند که در رابطه عاشقانه حضور یافته و در این مسیر پیشروی می‌کنند و منتظر می‌شود که ببیند چه نتیجه‌ای حاصل می‌شود. اما اطلاعات روانشناسی تاریک فرد اغواگر را تبدیل به یک شکارچی خواهد کرد که سوژه خود را یافته و هر آنچه لازم باشد را برای شکار کردن او به کار خواهد بست و در نهایت حتما او را به دست خواهد آورد. کسی که در دنیای امروزی به دنبال تئوری‌های شناختی تاریک باشد احتمالاً پس از آموختن روانشناسی تاریک از برخوردها و تلاش‌های قبلی خود شوکه خواهد شد. پس از آموختن این روش‌ها احساس کنترل و اعتماد به نفس جایگزین تمام احساسات حاکی از عدم قطعیت، رنج و آسیب پذیری خواهد شد. فردی که از روان درمانی تاریک بهره می جوید در کمال تعجب در می یابد که نه تنها احساس بهتری نسبت به عملکرد خود دارد بلکه افرادی که با او ارتباط برقرار می کنند نیز اغلب احساس بهتری نسبت به او خواهند داشت و از تجربه هم صحبتی با او بیشتر لذت خواهند برد. علت این امر آن است که روانشناسی تاریک به فرد می آموزد که مخاطبان و افرادی که برای آشنایی بر سر قرار می روند به دنبال چه چیزهایی هستند و به فرد آموزش خواهد داد که چطور با پیشنهاد دادن آن چیزها به طرف مقابل او را اغوا کرده و به سمت خود ترغیب کنند. اغلب افراد وقتی برای نخستین بار از آموزه‌های روانشناسی تاریک در روابطشان استفاده می‌کنند و به خواستهشان دست می‌یابند، حسی مصادف با کشف دوباره زندگی را تجربه می‌کنند. با استفاده از این روش‌ها و مفاهیم شما عمیق‌ترین خواسته‌ها و دیرینه‌ترین آرزوهایتان را به دست آورده و هر آنچه را که می‌خواهید از زندگی خود دریافت خواهید کرد. آیا
اغوای تاریک امری ناپسند است. یکی از جدیدترین نگرانی ها در مورد تئوری اغواگری تاریک احساسات این است که آیا روش های آن بد یا به تعبیر غیر اخلاقی هستند یا خیر. اغواگری تاریک به خودی خود نه چیز خوبی است نه چیز بد. آنچه به اغواگری تاریک جهت می‌بخشد آن را به عملی خوب یا بد مبدل می‌کند. نحوه و جایگاه استفاده از آن توسط افراد است. به طور کلی مردم به سه علت ساده از اصول اغواگری استفاده می‌کنند. علت این امر می‌تواند کمک به یک فرد، آسیب رساندن به یک فرد و یا تنها حمایت و محافظت از خود باشد. برای بسیاری از افراد پذیرش این موضوع که کسی با نیت کمک به دیگران وارد دنیای اغوای تاریک ذهن شده باشد سخت است. مشخصاً همه افراد اغواگر حریصند و اهمیتی برای دیگران قائل نمی شوند. اینطور نیست. خیر، اینطور نیست. یکی از بهترین تئوری های شناخته شده جهان در مورد اجرای روش های اغوا این است که هر آن کس که می بینید را پیش از رها کردن به فردی شادتر بدل کنید. افرادی که به این شعار ایمان دارند نمیپذیرند که شخص در چرخه اغوا چیزی از دست بدهد و هر فرد را پربارتر از آن زمان که ابتدا با او آشنا شده بودند ترک خواهند کرد. هر دو طرف فرد اغواگر و فرد اغوا شده می توانند از رویاروییشان به یک اندازه منفعت کسب کنند و در نهایت هیچ کس از این رابطه دچار ضرر نشود. حال این پرسش پیش می آید که چطور یک فرد با شیوه زندگی مبنی بر اصول اغوا سود بیشتری از زندگیش می برد؟ پاسخ ساده است. هر مسئله اصولی دارد و اصول پشت اغوای اخلاقی به هیچ وجه منجر به خیانت به یک فرد و یا فریب دادن و سوء استفاده از او نمی شود. حال به سراغ دسته دوم می رویم. یکی از مشخصترین ویژگی های افراد ریاکار آن دسته از افرادی که از اغوای غیر اخلاقی بهره می برند این است که انتظارات بالایی دارند و در مقابل این انتظارات هیچ عمل متقابلی برای دیگران انجام نمی دهند. این موضوع را نمی توان انکار کرد که بسیاری از افراد نیز با انگیزه های نامناسب و با انگیزه تخریب ذهنی عمیق افراد پا به این قلمرو می گذارند. تنها هدف آنها رسیدن به خواسته های خودشان است و ابایی ندارند که در این مسیر دیگران را فریب داده، زخمی کرده و یا حتی به آنها آسیب برسانند. رفتار فردی که جز رضایت خودش چیز دیگری برایش اهمیت ندارد و برای دیگران اهمیتی قائل نمی شود، در این زمینه به ایجاد مشکلات اغوایی عاطفی منجر خواهد شد. پس افرادی که در راه دستیابی به خواسته خود از هیچ عملی سرباز نمیزنند و به هیچ اصل اخلاقی در عملکرد خود پایبند نیستند را در دسته اغواگران منفی و آسیب رسان قرار می دهیم. تا به حال به 2 مورد از علل استفاده از اغوای تاریک اشاره کردیم. اکنون به سراغ دسته سوم می رویم. دسته سوم افرادی هستند که تنها به زندگی خود اهمیت می دهند. افرادی نیز هستند که از اغوای روانشناسی تاریک صرفاً برای بهره شخصی خود استفاده می کنند. در این صورت ممکن است فرد در معاشرت خود با دیگران آنها را مجبور به انجام کارهایی کند که تنها برای زندگی شخصی او مفید بوده و یا نتیجه حاصل از آن تنها به خود آن شخص سود می‌رساند.
این افراد دیگران را تحت تأثیر می‌گذارند و در نهایت نتایجی که از این کار حاصل می‌شود را صرفاً در زندگی خود اعمال کرده و عملکرد خود را با آن بهبود می‌بخشند. این افراد اصولاً به واسطه هر پیشبردی که در این روابط به دست می‌آورند، شرایط و قوانین اجتماعی جدیدی وضع می‌کنند تا بهره‌وری خود از دیگران را افزایش دهند.